سلام او وخت مو په خیر د آغاز روز خبرونه ته خره خلاص ډیر قدر من نور کړه څنګه چې په ورسې چلی شته ساتونو کې د لزر ټونو ډیر خوراکي تو کې له حریتان بندر لاره افغانستان ته ورچوي دي په دې بندر کې مسولین وایي چې هر ورځ سوداګری ستو کې په ورګاډو بیړیو او وارونکو موټر کې افغانستان ته ور دي او دا بندر لکه د تیر پچی فعال دي دوی خلکو ته ډاډ ورکوي چې هوا ته په کافي اندازه خوراکي تو کې د منځنۍ اسیا له هوادونو ورچوي او مارکیټونو کې د خوراکي توکو د کموالي لآرخه اندیښنه نه کوي د دې ترڅنګ یو شمیر هټیوالو نرخونه د خوراکي توکو لوړ کړي دي چې پر همدې تړاو باندې بس لرو بشیر انصاری د آریانا نیوز خبریال بلخ څخه را سره په کرخه دی له دې څخه پوښتو چې په بلخ کې د خوراکي توکو بیې څه ډول دي انصاری صاحب سلام سلام صبحتان بخیر سلامات اوسئ انصاری صاحب په ټوله کې په بلخ ولایت کې د لومړني خوراکي توکو د بیو د لوړوالي په اړه وایي چې وضعیت څه ډول دی هلته دقیقا دو روز پیش قیمت مواد خوراکی در مارکت های مزار شریف بلند رفت و این دلیلش ای بود که مردم از حراس بیماری کرونا و قرنطینه نشدن در خانه هایشان و کمبود مواد غذایی به مارکت ها رجوع کردند و قیمت مواد خوراکی تا حد بالا رفت از جمله روغن و آرد اما دیروز ما سفر داشتیم به حیرتان، گذرگاه مرزی حیرتان و اونجا صحبت هایی که با مقامات این گذرگاه داشتیم تنها در 24 ساعت گذشته حدود 12 واگن مواد خوراکی که به طور میانگین 10,000 تن آرد و گندم و روغن میشه از طریق خط آهن وارد قلمرو افغانستان شد از آسیای میانه و مقامات در این گذرگاه مرزی میگن که تا حال هیچ مرز بر روی قطار، کشتی و کامیون هایی که مواد خوراکی و مواد اولیه را به افغانستان انتقال میتن از کشورهای آسیای میانه مسدود نشده و مردم بیجا نگران شدن به طور عادی این مسئله جریان داره و حتی تصمیم گرفته شد که در روز نوروز که روز جمعه می باشه هم رخصتی نشه و تمام کارکنای خدمات بندری حیرتان به تخلیه و بارگیری مواد ارتزاقی بپردازند تا باشه که این مواد به مارکت ها منتقل شوه و بتوانند مردم با خاطر آرام به زندگیشان ادامه بدهند. خاقلی انصاری په بلخ کې د نرخ د کنټرول لپاره د ښاروالۍ د کارکړنو د والي د کارکړنو په اړه وایي چې څنګه یې کولی شو یا په دې برخه کې کوم اقدام کړی چې دغه نرخونه کنټرول کړي او که نه دیروز والی بلخ یک نشست داشت با نهادهای مرتبط که قیمه باید کنترل بکنن و در ضمن بازرگانهای افغان در اونجا شرکت داشتن و یک کمیسیون تشکیل شد تا کسایی که مواد ارتزاقی و مواد خوراکی را احتکار کردند با او برخورد قانونی بکنند در کنار شماره از بازرگانا به نرخ تمام شد در چهار نقطه شهر موترهای بزرگ آرد و روغن ایستاد کردند و هر بوری آرد به 1480 افغانی و هر 5 لیتر روغن بوشکه های 5 لیتره را به 399 افغانی 395 افغانی عرضه کردند و تانستند که جلو بلند رفتن مواد خوراکی را در بازارهای مزار شریف بگیرند. هرچند آنچنانه که در کابل و سایر ولایت ها مواد خوراکی بالا رفته بود در مزار چنین نبود، اما به خاطر رجوع بیش از حد مردم به مارکت و دوکان ها تا حد مواد خوراکی اینجا هم بالا رفته بود اما نه به حد کابل، اما تانستند که این نرخ کنترل بکنند و مواد خوراکی که در انبارها در ذخایر بازرگانا بود او را به بازار عرضه بکنند و امروز روال عادی را به خود گرفته بازار. خاقل انصاری پا پلخمری که دست اندیخنی ویشه گواکی حتیوال مواد خوراکی تو که اوره اوری جه دیدی ترسنگ نور مواد گواری شو بسی او کابل تا یاشا خواه همجوار ولایتون تا ولیگ دوی او حال تا پلوڑ بایا و پلوری پا بلخ که داغه وضعیت سر دوال دی داغه سی حالت بلخ که هم شده دی او کنا از این که شایعه منتشر شد که گویا بندر حیرتان و بندر حاکینه بروی واردات مسدود شده مردم نگران شدن، اما دیروز ما عملا خود رفتیم به گذرگاه مرزی حیرتان و وضعیت دیدیم که
هم کامیون های بازار حامل مواد خوراکی میآید، هم قطار میآید و هم از طریق کشتی ها در چندین پورت یا محلات که تخلیه میشن اونجا کار جریان داره. این خبر نشرش سبب شد تا دوباره مواد خوراکی و ای که خود دولت هم مداخله کرد در این امور، رئیس جمهور غنی هم دستور داد تا 40,000 تن مواد خوراکی توزیع شود به بازارها، این سبب شد که دوباره نرخ کنترل شود و امروز روال عادی خود گرفته و کامیون ها به طور منظم از مزار شریف بارگیری میشن و به سایر ولایت ها از جمله کابل در حال انتقال هستند. لکه څنګه چې تاسو ویل تاسو خپله د حیرتان بندر ته ولاړئ، ویل کېږي چې څلویښتو ساعتونو کې 10,000 تنه ډېر خوراکي توکي له دغه بندر افغانستان ته وارد شوي دي. د دغه خوراکي توکو په اړه وایست چې څه و؟ آرد، روغن و مواد سوخت بود، همچنان گندم به قدر کافی از کشورهای آسیای میانه. این به طور میانگین همه روزه قطار خط آهن به حیرتان می آید و این خط آهن که نخستین خط آهن در سطح افغانستان است تا 75 کیلومتر داخل شهر مزار شریف می شود و پورت نایب آباد هم تخلیه می شود. صدها و هزارها واگن اینجا مشغول انتقال هستند که بارگیری می شوند و به ولایات مختلف افغانستان منتقل می شوند. همچنان مواد سوختی و نفتی هم به قدر کافی هم در ذخایر حیرتان موجود است و هم روزانه منظم می آید. و دیروز یک هیئت از ازبکستان هم به گذرگاه مرزی حیرتان آمده بودند و اونها به طرف افغانستان اطمینان دادند که به هیچ وجه ما مرز بروی واردات و صادرات مسدود نمی کنیم، تنها بابت نگرانی از شیوع بیماری کرونا به اون طرف مرز تنها بروی رفت آمد افراد این مرز مسدود شده و مواد خوراکی و مواد سوختی به قدر کافی هم در حیرتان و هم در ذخایر و انبارهای بازرگانان در شهر مزار شریف موجود است که این به طور منظم بارگیری میشه و به سایر نقاط افغانستان در حال منتقل است. ده چارنی بهیر یه چه دول و چال دغه بهیر څخه چارنه کوله چې چه دول بار شي، کوم ولایتونو ته انتقال شي، چه دول تقسیم بندی د دې ترڅنګ نور موارد دي. پلان های منظم بازرگان های افغان داره، همچنان حکومت محلی در بلخ تا به او ولایات سمدیهی شود و نشسته که با بازرگان ها دیروز هم در گذرگاه مرزی حیرتان برگزار شده بود، هم در مقام ولایت بلخ دیروز بر اونها تفهیم شد تا مواد خوراکی نظر به ضرورت و نظر به تقاضای مارکیت ها در جاهایی که بلند رفته در اونجا بیشتر باید منتقل شود و خوشبختانه مسیر بزرگراه مزار کابل هم باز است که در این مسیر چندین ولایت دیگه هم است که در اون مارکت ها هم باید این مواد هرچی عاجل انتقال شود و نسبت به روزهای گذشته باید بیشتر بارگیری شود و به این مناطق ارسال شود تا تشویش شهروندهای افغان از بابت گرانی و قحطی مواد خوراکی رفع شود. خغلی انصاری، اجتماعی رسانی که خلکو اندیهنی تردید دادی چیه؟ گوه که ده کرونا ویروس به ونه وجنی خود ده قحطی لکه ولی با دوی خپل جمل للاس ور کردی. بلخیان پتوله که چه اندیهنه لری ده وضعیت سخن؟ هرچند یک مورد مثبت کرونا در ولایت بلخ و در شهر مزار شریف ثبت شده و او هم جوان بود که تازه از ایران به مزار شریف برگشت کرده بود. دقیقا این شایعات مسدود شدن بنادر و قحطی مردم واقعا نگران ساخت. وقتی ما صحبت های با دکاندارا داشتیم، با شهروندای مزار داشتیم، اونها از این بابت نگران بودند و از احتکار نگران بودند. دکاندارا میگفتند کسایی که یک بوری آرد 50 کیلویی و یا یک کارتن روغن نیاز دارند، اینها آمدن هر کدامش 10 بوری آرد و یا 5 کارتن روغن میخرند. دقیقا که اینقدر نیاز مارکت نمیتونه رفع بکنه. از او بابت حکومت محلی اقدام کرد و همچنان ریاست جمهوری اقدام کرد و ما خود رفتیم به گذرگاه مرزی حیرتان و دیدیم که مرز بسته نیست و از هر طریق ممکن، از سه طریق کشتی، قطار و کامیون های بازار مواد خوراکی داخل قلمرو افغانستان میشه و به سایر نقاط افغانستان
منتقل میشه. لیکن امروز همین لحظه که صبح ما با شما صحبت میکنم، هرچند نگرانی ها در مزار شریف از بابت شیوع بیماری کرونا هست، میبینین که در عقب ما زیارتگاه روضه مبارک کلن دروازه های ورودیش مسدود شده بروی زائرین و بروی کسایی که به خاطر نوروز می آمدن. حکومت محلی نوروز لغو کرد و تدابیر را گرفتن تا دوباره مارکت تحت کنترل بگیرند و اوی داد بازرگانایی که هشدار دادن حکومت محلی که احتکار میکنن و مواد خوراکی را اگر در انبارهایشان ذخیره بکنن و به بازار عرضه نکنن با او برخورد جدی صورت میگیره و کمیسیون دیروز عملا کار خود در مارکت های شهر مزار شریف و در بندوی ها آغاز کرد. خاقلی انصاری، در کرونا دی ویروس پا اکلا وایه چیه؟ آیا مثبت پیه، مشکوک پیه چوم را لیدل شوی پا طوله کی پا بلخ ولایت که در آمی روختیا در کار کردن و پارا در مخنیوی لپارا ایچه لاس پا کار شویدی چه تدابیر پا دی برخه کی نوال شویدی؟ دیروز ما در گزرگاه مرزی حیرتان هم دیدیم اوی در افراد که از ازبکستان میودن، چون مرز یک جانبه بسته است، افغانهایی که به ازبکستان سفر کردن میتونن داخل افغانستان شوند و تنها طرف ازبکستان رفتن موقتا مسدود است، اما این موقتا معلوم نیست که تا چی زمانه، تا زمانه که تشویش ها رفع شود. ما پزشکا را دیدیم، دکترها را دیدیم که کسایی که وارد میشن اونها را معاینه میکنن. همچنان در بزرگراه ها در چندین محل به خاطر نوروز که مردم میآیند هم رضوا میکنند که نوروز امسال برگزار نمیشه، یعنی سرگردان نشن، و اونجا هم کمپ های سیهی افراز شده و مردم از موترها پیاده میکنند و تست کرونا میگیرند. پروازهایی که از مشهد و تهران هفته دو پرواز به فرودگاه مزار شریف ادامه داشت، چهار روز پیش این پروازها متوقف شد و این هم هشتک مردم در فضای مجازی ایجاد کردند، باشنده های مزار شریف و همچنان نهادهای مدنی برنامه های دادخواهی را اجرا کردند که پروازها باید متوقف شود، که چنین شد و پروازها هم از ایران متوقف شده. حالا داره هوای مزار شریف رو به گرم شدن است. امیل از صبح زود که من با شما صحبت میکنم هم هوا گرم است و از مثبت 20 بالاست و در طول روز به مثبت 28 هم میرسه. گرم شدن هوا هم یک تسکین دل است برای باشنده های مزار شریف که گفته میشه ویروس کرونا در هوای گرم زود از بین میره و نمیتونن طاقت بیارن. مواد شوینده و ماسک در داروخانه ها قیمتش بالا رفته، در حالی که قبلا بسیار ارزان بود، اما به قدر کافی هنوز موجود است و مردم تدابیر خود دارد در شهر و در اجتماعات که میریم ما میبینیم مردم با استفاده از ماسک گشت و گذار میکنند. تمام ورزشگاه ها مسدود شده، مکاتب تا اخیر عمل رخصتیش تمدید شده و اجتماعات که بالاتر از 10 نفر باشه اجازه نیست. سالون های برگزاری مراسم عروسی هم متوقف شده و دولت نمیگذارد تا این مراسم اجرا شود تا بتونن تدابیر جدی را در این راستا داشته باشند. ده وقایی لپاره ده آمی روختی از سپارخته نیچه دی ده پتوله که طول خلکو تا پتول افغانستان که او ده خلکو همکاری پا ده برخه که ده کرونا ده ویروس ده پاره ده مخنیوی لپاره همدرنگه ده خپل زانون و ده ساتن لپاره ده وقایی لپاره ده آمی روختی از سرچه که دلیشی. در مزار شریف از طرف صحت آمی بلخ موترهای مجهز شده که با بلندگوها تجهیز هستند و برای مردم اطلاعات میتن از طریق بلبوردهای بسیار کلان که هم دیروز من در مسیر را دیدم، هم در داخل شهر مزار شریف بسیار بلبوردهای کلان نصب شده و مردم به خاطر وقایه و جدی گرفتن بیماری کرونا توصیه میکنه. همچنان قلوردوی شاهین نظامی هایش دیروز در شهر مزار شریف برگه هایی را توضیح کردند که دقیقا نشان میداد که مردم باید آگاه باشه از این. شهرداری مزار شریف هم در یک اقدام تازه ماسک برای مردم در جاهایی که بیشتر مردم اجتماع داره در اونجا توضیح میکردند تا مردم از این خطرات آگاه شوند و بتونن وقایه بکنن و نگذارن. و این شب روز نوروز است. مردم شهر مزار شریف همیشه به دشت ها می رفتن چون سبز شده، به جاهای تفریحی می رفتن، اما دیروز که ما سر زدیم به طرف دشت شادیان مزار شریف هیچ کسی نبود.
بیشتر کسایی که نیاز نداره از شهر برای خود به خانه هایشان قرنطینه کردند و به داده ها و گفته های صحت عامه و پزشکان دقیقا اعتماد دارند و این را تطبیق میکنند سر خود. د پټوله کې د خلکو د ستونزو د حواری لپاره رسنیز فعالیتونه د رسنیو په بلخ کې څه ډول دي چې عامه پوهاوی ورکړي؟ دا خو د عامې روغتیا پوهاوی و، رسنیو په دې برخه کې څه پروګرامونه لري؟ همون قسمی که آریانا نیوز و همکارای ما شما در کابل ای تدابیر گرفتین و همیشه از این بیماری و خطراتش و ای که چقدر ساریس و باید جدی گرفته شود اطلاع رسانی میکنیم، به همون قسم رسانه های محلی بلخ هم به این موضوع جدن میپردازن و بسیاری را من میبینم. امی لحظه من خودم هم که با شما صحبت میکنم از حاله از این مایه ضد عفونی کننده با خود دارم و همیشه استفاده میکنم و مردم هم ما همیشه توصیه های رسانه ای مایی بوده که این ویروس جدی بگیرن و خوشبختانه جز یک واقعی مثبت و دیگه واقعی ثبت نشده، چند واقعی مشکوک که در بلخ ثبت شده بود او همه بعد از اینکه به لابراتوار مرکزی به کابل فرستاده شد تمام نمونه برداری هایی که داشتند اونها منفی برآمد، جز یک واقع واقعی دیگر نیست و او هم در زیر تداوی قرار داره و هیچ مرگ و میری از این بابت هم در حوزه بلخ وجود نداره. دیر من انصاری سیبلت از سخه سلامه زمو همکار بشیر انصاری د آریانا نیوز خبریال وو په بلخ کې چې په ټوله کې لکه څنګه چې په دې وروستیو کې ویل کېدل چې څلیرویشتو ساعتونو کې لس زره ټنه ډېر خوراکي توکي حیرتانو بندر له لارې افغانستان ته واره شوي دي. په تېره کې داسې اندېښنې وي چې ګواکې د حیرتانو بندر تړل شوی دي، خو ولسمشر په تېره ورځ د یو فرمان صدر کړ چې د خوراکي توکو لپاره به بندرونه پرانیستي وي او ده ویل چې څنګه چې لس زره ټنه ډېر خوراکي توکي دي چې اوړه غوړي وریجې نور خوراکي توکي پکې شامل دي، هلته حیاتونه هم ټاکل شوي دي. سوداګران یا پانګوال په ډېر ښه شکل باندې دغه مواد مارکیټونو ته انتقالوي. تر څنګ یې د کرونا د ویروس په اړه د عامې روغتیا وزارت سپارښتنې هم ویل چې عامه پوهاوي لپاره په ښار کې دوی ډېر موټرونه تګ راتګ کوي تر څو د خلکو عامه پوهاوي لپاره د عامه خلکو عامه پوهاوي کچه لوړه شي. د وقایې لپاره کوم پروګرامونه یا کړنلارې چې په پام کې لري د خلکو ته رسوي. تر لنډې دمې وروسته بیا هم له موږ سره اوسئ. د خوځرو خبرونه دوام ته بیا هم خره خلاص ډیر قدر منیلدون کله کسان چې په دې وروستیو کې د کرونا ویروس لکه خلک خورا سخت اندېښمن دي. دولت هم اعلان کړی چې د تجمع ځایونو څخه تګ راتګ ته ډډه وشي. ارشاد او حج او اوقاف وزارت هم ویلي چې په ټول هیواد کې د کرونا ویروس له ویرې باید د فاتحې مراسم منع کړل شي. همدې راز له ټولو امامانو غواړي چې د جمعې د لمانځه خطبې هم لنډې کړي. په دې حال کې وایي چې حکومتي او غیر حکومتي چارواکي هم ځانګړو ناستو کې له دې ګواښ سره د مرضۍ لپاره د مرستو وړاندیز کړی دی. په ټوله کې خلک خورا بیا هم سخت اندېښمن دي. په د بلخ د عامې روغتیا رئیس ډاکتر خلیل الله حکمتي همدا شېبه راسره په کرښه دی. له ده څخه به وپوښتو چې په ټول افغانستان کې د کرونا د ویروس له کبله د خلکو اندېښنې څومره پر ځای دي او دغه ویروس تر کومه په ټول هیواد کې خور شوی دی؟ حکمتي صاحب سلام. سلام، سلام به شما، سلام به بینندگان گرامی و ارجمند شما. سلامت اوسئ ښاغلی حکمتي. په ټوله کې د کرونا د ویروس په اړه ووایاست، په ټول افغانستان کې تر څومره مشکوکې پیښې او یا هم مثبتې پیښې لیدل شوي دي؟ قسمه که شما میفهمین در کل افغانستان تا بال در حدود بیست و چند کیس مثبت است. کیسای مشکوک خب ما نمیتونیم بگویم که چقدر کیس مشکوک داریم، برای اینکه اینا متحول هستند، ولی مراجعه زیاد است، مردم آگاهی دیدن و مردم فضل خدا میفهمند که کرونا یک مرض ویروسی فراگیر است و باید همراه دولت، همراه صحت عامه کمک بکنن تا مسئولیت خود و خانواده خود ضمانت بکنن. د انتقال په اړه یې وایي څنګه کیدلی شي له یو کس څخه بل کس ته انتقال شي؟ د علایمو په اړه یې وایي انتقال از این متاسفانه باید بگویم که بسیار سریع است و از چیزهای متفاوت، از جایهای متفاوت و ما بیشتر چیزی که واژه‌ای که در این مورد استفاده میکنم ایست که کرونا مثل تومت ناخوری است. یعنی تنها به این است که آدم دست نتا
یا روبوسی نکنه یا بغل کشی نکنه. اینمی که یک مرض، یک شخص مصاب به مرض کرونا در یک سطح دست خود میمانه، شما میفهمین که تا 14 روز یا گاه گاه این تا 20 روزه وقتی کسی که مصاب به این مرض نیست دمون آیه دست خود میمانه، خصوصا در قسمت استیل اگه باشه او را مصاب میسازه. ولی معمولش اینمیست که قول باید آدم نده، روبوسی نکنه، بغل کشی نکنه و همین فاصله حداقل دو متر رعایت بکنه. ده وقایی لپرای پزنگری توگا خوراکی موادو که ویست؟ خب شما میفهمین که ویروس ها تداوی ندارن، یعنی دوای برای مهار ویروس وجود ندارن. ما ویروس باید تداوی عرضی بکنه. به این خاطر یکی از بهترین راههایی که ما را یک ویروس میتونیم مقابله بکنیم، نه تنها ویروس کرونا که تمام ویروس ها، بهترین راهی که ما میتونیم یک ویروس مهار بکنیم بلند بردن خود مقاومت وجود است. مقاومت وجود ما چی رقم بلند میره؟ ما باید ویتامین ها بعد کافی بگیریم، ما باید پروتئین بگیریم، ما باید ورزش بکنیم، ما باید هوای آزاد بیشتر یا هوایی که اکسیژن بیشتر داشته باشه تنفس بکنیم. متاسفانه یک تعداد از خوب است که ایده شما یاد کنید که من هم ذکر بکنم، متاسفانه یک تعداد از هموطنان ما فکر میکنن که این ویتامین سی یا هر چیزی که ترش باشه این برای مقابله امراض کرونا بسیار مفید است. قبول میکنیم که این مفید است، ولی این به او حد نباشه که یک تعداد حتی سبب شده که معده‌هایشان تخریش شود. به حد زیاد ویتامین سی گرفتن و مواد ویتامین سی مثلا لیمو و نارنج و اینا به حد گرفتن که تکلیف معده برشان پیدا شده. یعنی ما میخوایم بگوییم که هر چیزی را که هموطنان ما استفاده میکنن باید یک تعادل حفظ بکنن، به او حد زیاد ویتامین سی نگیرن که باز ویتامین سی خودش میتونه عوارض جانبی دیگه هم داشته باشه. په ټوله کې په بلخ کې مو د دغه ویروس د مخنیوي لپاره د روغتونونو د فعالېدو او یا هم څه تدابیر لري ورته؟ خب ما تقریبا از دو ماه پیش که کم کم گپش در ووهان شروع شد، ما تدابیر خود داشتیم و سطح رهبری وزارت و شخص جناب وزیر صاحب در این قسمت به نهایت اساس بودن و از روزای اول ما شروع به اتخاذ تدابیر کردیم. در نخست ما یک سیبستر ایجاد کردیم در سطح ولایت بلخ. این سیبستر انکشاف داده شد به 100 بستر و امور رقم که در مصاحبه پریروز جلالت ما محترم وزیر صاحب شما وزیر صاحب صحت عامه شما شنیدین، این 100 بستر ارتقا یافت به 200 بستر. یعنی اول خود من منعیس یک افغان و منعیس یک کارمند دولت انتظار من ای است که خدا نکنه که ما به این حد مریض داشته باشیم، ولی اگر خدای نخواسته مریضای ما بلند میره آمارش، ما آمادگی کامل داریم چی در قسمت تجرید از یا و چی در قسمت که کسایشان مثبت میشه و میرن به طرف ازی که تداوی شد. څومره بودجه ورته لری او څومره همکاري د نورو بنسټونو یا نهادونو همکاري له ځان سره لری؟ د قسمت بودجه ما فکر میکنم که خود جلالت ما محترم رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان در این قسمت یک توجه خاص داره و به اون ملحوظ بود که به هرات یک مقدار بودجه قابل اهمیت چیز کردن، تخصیص دادن و ما امیدوار هستیم که در بلخ هم یک بودجه خوب تخصیص بدن تا ما بتونیم آمادگی های لازم داشته باشیم. یعنی شما میفهمین وقتی که بودجه کافی نباشه شما هر قدر که دست خالی تلاش بکنید به جایی نمیرسید. به هر حال برای فعلا که یک مقدار بودجه برای ما آمده، ولی این بودجه کفایت نمیکنه و ما منتظر از این هستیم که امی دیروز سر از این مسئله امرای جناب موین صاحب ارزی خدمات وزارت محترم صحت عامه مشوره های ما، صحبت های ما و جلسات ما سر از این بود که ما یک لیست از نیازمندی های خود با نرخ های احتمالی یا تقریبی تدوین کردیم و ما امیدوار هستم که بسیار زود بر ما این بودجه انتقال بیافته و ما بتانیم که تا
از او به نفع مردم به خاطر تداوی هموطنان شریف خود استفاده بکنید. خاقل حکمتی پرتوله که ده تست چومره مرکزونه لری ده خلکو تک راتک حال تا چنگه ده آیا خلک دی تلیواله دی چی لرچی تست وکری مخیل دی چی پا دی ویروس بندی اخته شی چی گوه که ده دغه ویروس علامه ده دوی پا بدن کشتاو کنه؟ ده قسمت تست باید بگویم خدمت شما که ما فقط یک لابراتوار مرکزی داریم که تست میکنه، ولی در این اواخر یا بهتر بگویم که از اوایل امی هفته رهبری وزارت صحت عامه تصمیم گرفت که دو مرکز تست کرونا را در دو ولایت بزرگ کشور، یکی بلخ و یکی هم هرات، ایجاد بکنه که همکارای ما از کابل آمدن برای امو نید اسسمنت یا ارزیابی های ابتدایی، و احتمالاً که بسیار زود ما توانایی از این داشته باشیم که در مزار تست بکنیم. البته تستا شما میفهمین که یک کیت از او که باز میشه بسیار زیاد قیمت است، و در ضمنش یک کیت که باز میشه برای 50 نفر استفاده میشه. به این خاطر یک مقدار ما محتاط است خاط بودیم در مورد استفاده از این. همکارای ما آموزش های لازم دیدن، ولی یک کسی که پیش از اینکه کرونا بیره او بیاید تست بکنه، من فکر میکنم این منطقی نیست. برای اینکه کسی که میایه فکر میکنه که خدای نخواسته به کرونا معروض شده، ای اول باید دکتری رو چک بکنه که اعراض و علائم کرونا داره یا نداره. در صورتی که اعراض و علائم کرونا نداشت، خب این توصیه میشه که در خانه بشینه. مثلا یک ریزش ساده داره، یک انفلانزای ساده داره و این نیاز به تست نداره، و این توصیه میشه که باید در خانه بشینه، مایات زیاد بگیره و یک سری دوایی هم هست که میتونه تسکین بده دردشه، مثلا درد عضلاتشه و اطرار. ولی وقتی که دکترای ما در وارد اوپیدی یا که مریض وقتی که اول میایه در واردای ایارای، در اونجا دکتر صاحبای ما تشخیص میدن که این تا چی حد میتونه کرونا داشته باشه، نظر به مو اعراض و علائم کلینیکی که داره. در اون صورت وقتی که دکتر صاحبای ما مشکوک شد سر ازی، باز اون وقت سمپلای از یا گرفته میشه و از یا تست گرفته میشه. خاقلی حکمتی پرتوله که ده خلقو ده سطح آگاهی دهی دل وڑولو لپاره چه دوی آما پو خوابای لور شی، پا کم حالات که دوی باید تست وکری، پا کم حالات که لابراتوارون تا مراجعه وکری، لچه چخه استفاده وکری، تر کم پا تجمع زایو که یا غندو که گردون وانکری، پا دی برخه که چه تدابیر لریام روختی وزارت یا ریاست ستاسی پا برخه که؟ در قسمت آگاهی دی، خب ما جلسات متعدد امرای تیفای مختلف از جامعه داشتیم، و در ضمن شما میفهمین که در سطح ولسوالی ها و قریه‌جات ما کمیته های صحی داریم برای کل از وا آموزش داده شده که اونا برای مردم بگوین، بروشورا نصب شده که توزیع شده، و اینمی مصاحبه ای که من امرای شما میکنم این هم جزء از آگاهی دی است که مردم آگاه میشن در مورد خطرات کرونا، در مورد نوعیت کرونا، در مورد چگونگی مقابله با کرونا، که من فکر میکنم که بهترین راهی که مردم هم میتونیم آگاهی بدیم تلویزیون هاست، و میتونن که این رسانه های صوتی تصویری یک منبع خوب باشه برای آگاهی دی. دیر مننه حکمتی سبلت از خواه. تشکر از شما. سلامت باشه. دکتر خلیل الله حکمتی ده بلخ ده آمی روختیا رئیس وچه پر طوله که ویلی ده خلکو چخه گوخته نده باشه پا گرنوز گرن گونه زیو که تک را تک بانه کری، او ده تیس باک لیم ویل در خواه چه عادی رزش بانی خلک مبتلا که گی نیش که ولی چه باید تیس بانه کری، یعنی لابراتوارون تالر نیشی داده اندیکنی وارد مسلا نده. لمره باید دکتر تم راجع بکری او لحقه ده سپارکتن ورسه باید دوی ده کرونا تیس تر سر کری، او ویلی چه دوی یوش میر روزون کلری روزلی دی، او دوی با پخار که ده خلکو ده آما پو خوابی لپاره ده چه لطه څخه استفاده وکړي، څنګه چې ویټامین سي ته اشاره وکړه چې تر ډېره خلک دا اراده لري چې ویټامین سي یعنی کولی شي د دغه ویروس د مخنیوي په برخه کې مؤثره تمام ویلی شي، ویل چې له ډېرې څخه استفاده بیا هم د معدې تکلیف باندې اخته کېږي، ویل چې د ویټامین سي تر څنګ له پروټینو څخه همدارنګه لاسونه باید په صابون باندې څو ځلې د ورځې ومینځل شي او په ګڼه ګوڼه ځایو کې ګډون ونکړي، د ماسک څخه باید استفاده وشي. دا هغه څه دي چې د کرونا ویروس د مخنیوي په
برخه کې یو څه معاصر تمامې دلې شي د دې په هله چې خلک خپل ځان او خپل روغتیا ته ډیره پاملرنه وکړي له دغو موارد څخه باید ډیره استفاده وکړي. تر لنډې دمې وروسته بیا هم له موږ سره اوسئ. سلام و وقتتان بخیر. به ادامه برنامه آغاز روز دوباره خوش آمدید. من زهرا صدیقی با شما هستم و حال هم همکار ما فواد احمدی روی اسکایپ با خود داریم در رابطه با شیوع ویروس کرونا در هرات با ما معلومات میتن. فواد سلام، وقتت بخیر. میشه در رابطه با ای که حکومت گفته 400 میلیون افغانی را برای مقابله با ویروس کرونا در هرات اختصاص داده، چقدر این عملی شده و در کجاها با مصرف رسیده؟ سلام خدمت خودت و همچنان همکاران مرکزی. رئیس جمهور غنی دیروز در صحبتی که با مردم هرات داشت از طریق ویدیو کنفرانس با والی گویا و همچنان از طریق صفحه ارک منتشر شد، وعده از این داد که 400 میلیون افغانی به صورت عاجل به هرات ارسال بشه تا نیازمندی هایی که در قسمت مبارزه با ویروس کرونا در این ولایت هست اون به صورت کامل مرفوع بشه. این بودجه هنوز نرسیده. اگر این بودجه مثل بودجه که قبلا وعده داده بودن و حدود 20 روز طول کشید، این بودجه هم به حدود 20 روز طول بکشه، مطمئنا پس از فاجعه و دست مردم و دست اداره سهامی هرات خواهد رسید. اما آن چیزی که به اصطلاح خوشبینی به وجود آورده یا مردم هرات تا حدود راضی کرده است که دیشب کتای لابراتواری در هرات رسید، یک بعد از دید آزمایش به کابل ارسال نمیشه و همون روز که کسی به اصطلاح مشکوک باشه همون روز تست از اون مشخص میشه که کرونا داره یا نه. مسئله دیگه که اسکرین بزرگ در خود بندر اسلام قلعه هرات اسکرین نوری یا حرارتی نصب میکنن که بعد از این نیاز نیست تک تک افراد که میان اونا به شکل فردی اونا اسکرین بشن، بلکه خود او اسکرین نوری میتونه کل جمع را اسکرین کنه و کسایی که تب بالایی داشته باشن و علائم کرونا رو داشته باشن که اسکرین میتونه تشخیص بده اونا رو به صلاح مشخص کنه. ما مثلا دیروز اگر اشتباه نکنم 12851 نفر از ایران وارد هرات شدن که به اصطلاح اکثرا از اینا خب اسکرین شدن از طرف تیم سهامه، اما هنوزم احتمالات وجود داره که در میان افراد مثلا کسایی باشن که به اصطلاح دست به کسایی باشن که مشکوک به ویروس کرونا باشن. بله آقای احمدی، یعنی شما هم یادآوری کردین 4000 میلیون افغانی که به هرات باید فرستاده میشه تا 400 میلیون، یعنی فرستاده تا حال نشده؟ نه خیر، 400 میلیون فرستاده نشده. دستور اکید واجب داده شده که پول از طریق وزارت مالیه و مستوفیت هرات ارسال بشه. بله، یعنی فکر میکنین که دیده میشه هزاران افغان از ایران به هرات میآیند، این پول در این قسمت هم به خاطر بررسی معاینات صحی از اینا استفاده شوه؟ ببینین، دیروز سازمان صحی جهانی چیزی که رئیس سهامی هرات میگه، دکتر عبدالحکیم تمنا میگه، به اصطلاح اسکرین حرارتی یا نوری سازمان صحی جهانی کمک کرده، کتار هم که خبر اطلاع داره دولت قطر کمک کرده. این پول که میایه، این پول بیشتر در قسمت ایجاد شفاخانه به اصطلاح به مصرف میرسه. مثلا همین دیروز رئیس جمهور غنی دستور داد که یک شفاخانه 100 بستر باید در هرات ساخته بشه به خاطر از اینکه برای اکثر بیمارا رسیدگی بشه. و همچنان دیروز دیدیم در صفحه به اصطلاح فیسبوک خود آقای عبدالله خبر از این داد که 250 بستر از طرف یک از افراد که قبلا نماینده پارلمان افغانستان بود این به اختیار مردم گذاشته شد، به اختیار سهامه گذاشته شد برای از این که مریضای کرونایی به اصطلاح در اونجا تداوی بشه. اما در کل گفته میشه 1000 بستر برای بیمارای کرونایی در هرات در نظر گرفته شده که این 400 میلیون افغانی بیشتر برای تجهیزات بیمارستان‌های هرات به مصرف خواهد رسید و یک لوازم بهداشتی برای این بیمارستان‌ها و نیازمندی‌هایی که خود بیماران دارن برای اونها به مصرف خواهد رسید. بله، در قسمت کاهش این ویروس مردم چقدر همکار هستند و چقدر کارهایی که وزارت صحت عامه میگن اینا را عملی میکنن؟ ببینید، در گفتار وزارت صحت عامه و دولت افغانستان تناقض است و این تناقض باعث شده که مردم زیاد باور نکنند. تناقض ببینیم این است که دولت محلی هرات رستوران ها، کافی شاپ ها، کافه ها
تالارهای عروسی و برخی تجمعات رو مسدود کرده، اما مثلا بازار بزرگ اسباب فروشی که اکثرا کسایی که از ایران میاین در اونجا تجمع میکنن، پول خود به اصطلاح به افغانی تبدیل میکنن، به اونا کار نداره. ریاست ثبت احوال نفوس همیال باز است، از 17 ولسوالی ایراد به اونجا رفت آمد است، یعنی ما میتونیم بگیم مراجعین حدود 500 نفر در روز. در قسمت توزیع پاسپورت اگرچه دیروز وزارت داخل اعلام کرد که مسدود میکنه، فقط در صورت عاجل بعد مردم بیان، با مثلا اداره تذکره های الکترونیکی هنوز باز است، مجتمع اداری ولایت هنوز باز است، یعنی ادارات دولتی باز است، بانک ها باز است، خیلی جایی که تجمع صورت میگیره و هیچ نوع امکانات بهداشتی وجود نداره اونها باز است، اما نهادهای خصوصی مثل رستوران ها، مثل کافی شاپ ها، مثل کافا که میتونن به اصطلاح امبلاز بهداشتی همو مشکلات رفع کنن، اینا همه مسدود. این باعث تضاد شده که مردم بی باور بشن. شما میال وارد شهر رات بشین، بالت عادی است، مردم رفت آمد میکنن، ماسک ندارن، کمتر ماسک استفاده میکنن، موارد بیشتر به بی‌داشتی کمتر استفاده میکنن. دلیلی است که به حکومت دیگه، به حرفای حکومت دیگه کمتر باور دارن. بله آقای احمدی، در قسمت مواد خوراکی بگین که با بسته شدن مرزها از لحاظ اقتصاد ولایت هرات چگونه است و مردمش در کدام وضعیت قرار دارن و چقدر کارها در این بخش صورت گرفته؟ ببینیم یک خوشبختی که در ایران وجود داره، پس ما بیماری کرونا یا ویروس کرونا از 25 روز به این طرف داریم به اصطلاح به او دست پنجه نرم میکنیم. در ایران امروز روز 26 اگر اشتباه نکنم ما تنها 13 مورد در ایران مبتلا به کرونا ویروس داریم. در این مدت ما نرخ اقلام که به اصطلاح مواد غذایی زیاد بالا نرفته، یک واقعیت است. در ایران نسبت به کابل که دیدیم هنوز هیچ مورد ویروس کرونا به اصطلاح کشف نشده، در اونجا میبینیم که به اصطلاح نرخ اقلام به حد بالا بردن، حتی در بعضی مناطق وزارت داخله اقدام به مسدود کردن دکان ها کرده. در هرات این مسئله اتفاق نیفتاد. در هرات مسئله ای که اتفاق افتاد، ماسک بسیار قیمت شد، لوازم مواد به اصطلاح شوینده برای دست، برای مواد ضدعفونی کننده، اینا قیمت از اینا هم اندک بالا رفت نسبت به اکثر ولایت‌هایی که ما گزارش های داریم. در حال حاضر قیمت ها خوب است، اگرچه بنادر درست است بسته شده، مثلا در هرات همیال به صورت آزادانه مواد غذایی از ایران میایه، به صورت مواد ترانزیتی از ایران میایه، و چیزی هم که دیروز رئیس جمهور گفت مردم افغانستان نباید نگران باشن چون دولت وضعیت در کنترل داره، از دولت هندوستان گندم درخواست کرده، از بعضی کشورهای دیگه گندم خریداری کرده و در کنترل دولت است، آنچه که خود رئیس جمهور خیلی گفته. بله آقای احمدی، فعلا عمدترین مشکلاتی که در ولایت هرات وجود داره کدام مشکلات است و چقدر تا حال بررسی شده به خاطر با آمدن امی ویروس در ولایت هرات؟ عمدترین مشکلی که در هرات ما در حال حاضر از نوعی ویروس کرونا داریم مشکل بیپولی اداره صحت عامه. ببینیم چرا دو روز پیش بیمارای مشکوک به ویروس کرونا از بیمارستان هرات فرار میکنن. دلیل از این بود که در او شفاخانه هیچ نوع امکانات وجود نداره. دستشویشان و دستشوی کسی که مشکوک است و کسی که مبتلا است از یک دستشوی استفاده میکنه. امکاناتی که در او بیمارستان بود صفر بود. این عمده ترین مشکل است. اگر این شفاخانه‌ای که قرار ساخته بشه اینا مجهز ساخته بشه و مردم اعتماد کنن که اونا وقتی که به بیمارستان برن به اونا رسیدگی میشه، امکانات خوبی است، تسهیلات خوبی برای از در نظر گرفته شده، کسی فرار نمیکنه از بیمارستان ایران. ما این نگرانی که در ایران وجود داره، همیال مردم به اصطلاح زبان به زبان میشه، دهن به دهن میشه، اصلا هست که میگن در ایران ممکن است بالاتر از 2000 نفر مبتلا به ویروس کرونا باشه و اینا پنهان میکنن خود و به اصطلاح همچنان مسکوت مانده، به دلیل از اینکه امکانات وجود نداره و ترس ایجاد شده که کسی که کرونا میگیره یعنی عاقبت از اون مرگ است. در صورتی که خب گزارش ها رو میبینیم که تا به همین امروز صبح که از سایت کرونا ویروس خواندم، در کل دنیا 4% از کسایی که تا به حال مبتلا شدن به اصطلاح جان خود از دست دادن. 176,000 مبتلا شدن، حدود 80,000 اینا دوباره ریکوری شدن، صدمند شدم، حدود 7500 نفر از این افراد اینا کسایی بودن که به اصطلاح در کل دنیا تا به حال جان باختن. این تماس‌سازی باید بشه که کسی که ویروس کرونا داشت کسی که کرونا گرفت، یعنی ایست نیست که 100% فوت کنه یا 100% بمیره، نه همچین چیز نیست.
در خیلی از کشورها کسایی که کرونا گرفتن مثلا در ایران حدود 6000 نفر تا ریکوری شد یا دوباره پس صدمند شدن آمدن به زندگی عادی. خب ما در ایران اولین موردی که کرونا داشتیم صدمند شده رفته به خانه خورد و هیچ مشکل دیگه هم وجود نداره. این اعتماد باید به وجود بیاید میان مردم و اداره سرطان و این عنوان یک چالش مطرح است که شما پاسخ مطرح کردید. بله آقای حمدی، شما گفتین در کشورهای دیگر تداوی شدن کسایی که به این ویروس مبتلا شدن، آیا این اقدامات در ولایت هرات وجود دارد؟ چنانچه شما یادآوری کردین بعضی از بیماران که از شفاخانه فرار کردن، آیا اقدامات هم وجود دارد که مریضانی که به این ویروس مبتلا میشن اینا هم تداوی شوند؟ ببینیم، ما یک مورد در گفتم، یک مورد ما که اولین مورد بود در هرات که مبتلا به ویروس کرونا شده بود، این فرد دوباره صحتمند شد و رفت به اصطلاح به خانه خود رفت. بله یک واقعیت هست. مسئله که وجود داره ایست که ترس در میان مردم به وجود آمده که مبتلا شدن به کرونا یعنی سرانجام از او، عاقبت از او یعنی مرگ. در صورتی که چنین نیست. ما هم یاد کسایی که در هرات مبتلا شدن با ما امکانات کمی که اداره صحت عامه هرات داره تمام تلاش خود میکنه تا افراد مبتلا به اصطلاح خوب بشن. مسئله دیگه که وجود داره ایست که از واقعیت نگذریم، کرونا ویروس مثل آنفولانزا است، کرونا ویروس مثل بیماری سرماخوردگی است که افراد مبتلا میشن. اگر رسیدگی نشه خب منجر به مرگ میشه. ما هم یاد میزان مرگ میره از بخش سرماخوردگی 25%، در صورتی که از کرونا ویروس 2%. مسئله ای که بسیار نگران کننده است مسئله شیوع بیماری کرونا ویروس است، یعنی که تعداد کسایی که مبتلا میشن زیاد است و این باعث میشه که اداره های صحت عامه در دنیا نتونه به اونا رسیدگی کنه و این باعث افزایش مرگ و میر افراد میشه. نگرانی بسیار جدی در افغانستان وجود داره که اگر این ویروس در افغانستان شیوع پیدا کرد و اگر این ویروس گسترش پیدا کرد ممکن است در افغانستان نسبت به اکثر کشورهای جهان مرگ و میر زیادتر بشه، چرا که ما امکانات صحیح نداریم، چرا که مردم به مسائل بهداشتی زیاد توجه نمی کنند، چرا که در افغانستان هنوز عمو زندگی گذشته است که به اصطلاح مردم گلگی یا جمع زندگی می کنند. اینا از چالش هایی است که برای کرونا خوب است، برای صحتمندی خوب نیست. در حال حاضر مردم به مسائل بهداشتی کمتر توجه می کنند. در خیلی از ولایات افغانستان آب بهداشتی وجود نداره که فرد بخوره. چطور ممکن است که 24 ساعت کم از کم 24 بار دستای خود بشوره؟ و ما میبینیم اکثر مردم ما در افغانستان کارگرند، کار که میکنن هیچ کار نداره دست به صورت نزنن. این شرایط رو باید مردم مراعات بکنن تا کرونا ویروس جان کسی نگیره. اما از جهتی هم نباید نگران باشن، چرا که کرونا ویروس تداوی میشه. به گفته رئیس اداره صحت عامه هرات میگه ممکن است همیال 80% مردم افغانستان کرونا ویروس خیلی خفیفی داشته باشن و به صورت عادی پس دوباره اینا خودشان خوب میشن که حتی خودشان متوجه نمیشن. 5% کسا وارد بخش به اصطلاح قرنطینه بیمارستان های افغانستان میشن. 15% از اینا بخش به اصطلاح یک بخش دیگه منتقل میشن که اونا زیر تداوی قرار میگیرن. نباید بترسیم از کرونا ویروس و باید اون جدی بگیریم. اگه جدی بگیریم و نترسیم، خودش نوع تداوی است، خودش نوع به اصطلاح این که شما دوباره به حالت عادی برگردیم اگر مبتلا بشیم. در غیر آن صورت هم بعد مسائل بهداشتی رعایت کنیم. بله آقای احمدی، یعنی فکر میکنین 400 میلیون افغانی که حکومت برای مقابله با ویروس کرونا در هرات اختصاص داره این پول کافی باشه؟ یعنی فکر میکنین تا جای مشکلات حل کنه؟ ببینیم ما هنوز دقیق نمیفهمیم که امی کرونا ویروس در ایران شیوع پیدا کرده یا نه. تال 13 مورد داریم و کسایی هم که از ایران آمدن. اگر شیوع پیدا بکنه مطمئنن این پولی نیست. 400 میلیون عدد نیست که ما بگیم کی کفایت میکنه برای مبارزه با ویروس کرونا. چرا؟ به خاطر از اینکه در دیگه کشورها ما میبینیم که میلیاردها دلار هزینه کرده. مثلا کشورهای همسایه ما مثل ایران میلیاردها دلار تال هزینه کرده و درخواست کرده از سازمان سیه جان که اگر شما نکنم بالای 15 میلیارد دلار به اختیار از قرار بگیره. در مرحله اول 5 میلیارد دلار. کشورهای دیگه که به اصطلاح وضعیت صحی اینا خیلی خوب است نسبت به ما، اونا میلیارد دلاری حرف میزنن. در افغانستان 15 میلیون دلار در نظر گرفته شده. 15 میلیون دلار 5 روز پیش 8.5 میلیون افغانی به اختیار اداره صحت عامه حدود 120,000 تا 130,000 دلار قرار میگیره. شفاخانه در ایران ساخته میشه با پول قرض که والی هرات ایر میگفت اگرچه وزیر صحت عامه این مسئله رد کرد. این 400 میلیون پولی است که به صورت آنی در اختیار اداره صحت عامه برقرار داده بشه. مراحل بعدی اگر
خدای نکرده در شیوع پیدا و که پیدا بکنه که حالا مسئولین نگران هستن و میگن پیدا میکنه، در اون صورت باید کم از کم بالای یک یا دو یا سه میلیون دلار به اختیار اداره صحت عام قرار بگیره و امکانات صحیح به ایراد انتقال داده بشه. و از جهت دیگر دولت افغانستان مسئولیت داره، سازمان‌های صحیح جهان، سازمان صحیح جهان، کشورهایی که مثل چین و بعضی کشورهای دیگه که تونستن ویروس کرونا رو مهار کنن، از اونا کمک بخواه، به اصطلاح تیم‌ها رو بخواه. مثلا در ایران اطلاع داریم که چند روز پیش یک تیم از دکترای به اصطلاح مجرب کشور چین به ایران رفت تا در قسمت جلوگیری از شیوع کرونا ویروس با اداره صحت ایران همکاری کنه. روز گذشته یک هیئت بسیار بزرگ به ایتالیا رفت تا با دکترای ایتالیایی از چین به ایتالیا رفتن که بتونن این ویروس مار بکنن. ما هم اگر خدای نکرده در ایران شیوع پیدا بکنه، نیاز به این مسائل هم داریم، در حلوی پول نیاز به کمک و همکاری سازمان‌های صحی جهانی هم داریم. بله آقای احمدی، یعنی شفاخانه های مشخص در ولایت هرات وجود داره به خاطر تست از این ویروس مردمی که میرن اونجا تست میکنن؟ تست کرونا ویروس تنها در کابل به اصطلاح تا دیشب ممکن بود، از امروز تست های از اونا رسیده و بعد از این به خود بیمارستان کرونا هرات این تست میشه. در شفاخانه خصوصی این تست امکان پذیر نیست در حال حاضر. یک شفاخانه تقریبا 250 بستر تا 300 بستر از طرف آقای فیضی غوریانی نماینده پیشین وکیل پارلمان افغانستان ای به اختیار صحت عامه قرار گرفت که حدود 300 بستر ای از 100 بستر هم دیشب رئیس جمهور دستور داد که در قسمت ساخت بیمارستان و همچنین تجهیزات بیمارستان دستور اکید داده. 100 بستر ما در حال حاضر در بیمارستان کرونایی هرات داریم. در مجموع هم یال اگر بگوییم حدود 500 بستر به اصطلاح 400 بسترش نقد است، 100 بسترش تا ای که رئیس جمهور دستور داده دیگه. حالا اطمینان این نیست که 100 درصد این عملی بشه، چرا که وقتی که رئیس جمهور در ابتدا دستور داد که پول به ایراد ارسال بشه تقریبا حدود 17-18 روز طول کشید تا از تدارکات، 6-7 روز طول کشید تا به از وزارت مالیه به اصطلاح مستعفیت ایراد برسه، در کل 20 چند روز طول کشید تا این پول رسید. حالا یعنی نگرانی های هم وجود داره که این امر عملی نخواهد شد به خاطر همین 400 میلیون افغانی که قرار است در هرات به مصرف برسه. حالا احتمال از این که آزمایش شده حکومت احتمال بره که عملی نشه، اما باید عملی بشه که چرا که مردم افغان، مردم هرات نیازمند از این پول هستند، به خصوص اداره صحت عامه. بله تشکر، سلامت باشین. همکار ما فواد احمدی خبرنگار آریانا نیوز بودن که در رابطه با ویروس کرونا در ولایت هرات بیشتر با ما جزئیات دادن. بعد از وقفه کوتاه دوباره برمیگردیم. دوباره خوش آمدید. ادامه برنامه آغاز روز است. زلمه خلیزاد میگوید که واشنگتن در توافق با طالبان به شماری از اهداف مهم دست یافته است. مهمانی که در بحث با خود داریم آقای صمیم شمسی، آگاه سیاسی که با ما وصل هستند. آقای شمسی سلام، وقتت بخیر. میشه در رابطه با این موضوع بگوین که واشنگتن در توافق با طالبان به شماری از اهداف گفته که آقای خلیزاد گفته که دست یافته، منظور از آن کدام اهداف بوده؟ آیا شرایطی که در گذشته ها وجود داشت یا که با آمدن طالبان در افغانستان هدف شده است، یا مسائل دیگر پشت پرده وجود داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام حضور شما بینندگان و شنوندگان محترم تلویزیون آرانا نیوز. روز مملو از عافیت برای تک تک تان آرزو میکنم. امیدوار هستم ملت سرفراز افغانستان از ویروس کرونا در امن و امان قرار داشته باشه. آنچه که برای مردم افغانستان و برای جامعه جهانی قابل اهمیت است و اهمیت بسزا داره، او مسائل تفاهم و اجماع بین الافغانی هستند. شما بسیار دقت بکنین، تا زمانی که خود افغانها به یک تفاهم کلی دست پیدا نکنند و اینا متحد و منسجم نباشند، ما فکر نمی کنم که نتایج مطلوب با مثبت را ما به دست بیاریم. آنچه که آقای خلیزاد اظهارات داشته، او مبنی بر یک سلسله تفاهمات بین اردو رئیس جمهور افغانستان است و بین سیاسیون افغانستان است که امیدوار هستم تا عصر امروز و بین از اینا توافقات صورت بگیرد
و دوباره توافقنامه ای که با ایالات متحده آمریکا صورت گرفته و اونا بتانن از اون طریق برنامه های خود را تطبیق بکنن. آنچه که مهم است این هست که تعهدات قبلی و تفاهم قبلی هم باید در نظر گرفته شود و حکومت افغانستان هم اقدامات لازم مبنی به گام های یعنی لازم هم مبنی بر توافقنامه برداره و از جانب ایالات متحده آمریکا و طالب ها هم در قبال موضوع باید چی را انجام بده. بله آقای شمسی، طالبان میگن که ما حکومت به رسمیت نمیشناسیم، در صورتی که اینها حکومت رسما نمیشناسند چگونه گفتگوی بین الافغانی آغاز شود؟ حالا طالب ها با مردم افغانستان گفتگو میکنه، از نامش معلوم است، نگفته که ما گفتمان بین الحکومت داریم، گفتمان بین الافغانی هست. از نامش معلوم است که طالب ها نمیخواه با مردم افغانستان که مردم خودشان هستند و همشان افغان هستند دیگه در درگیری باشه و در مشکلات باشه. به این لحاظ ما فکر میکنم که حکومت افغانستان زمانی که تفاهم و توافق کلی داشته باشه و اجماع ملی در افغانستان حفظ باشه و سایر موارد، شما مطمئن باشین که طالبان هم آماده مذاکره با حکومت افغانستان هست. بله، یعنی فکر میکنین که دیدگاه طالبان به خاطر آمدن صلح در افغانستان تغییر کرده و اینا خواهان صلح در افغانستان هستند؟ کاملا اینا قبلا هم خواهان صلح بودن. بعضی که یگان دست به عملیات های میزنن اون نشان دهنده از این است که اینا هم تثبیت قدرت میکنن، قدرت خود میخواین تثبیت بکنن و برای جهان نشان بده یا برای افغانستان که ما خواهان امتیازگیری بیشتر هستیم. من مطمئن هستم که ایالات متحده آمریکا بالای منافع طالب و اونایی که طالب تشهیز و تمویل میکنه فشار اعظمی را وارد بکنه. شما مطمئن باشین که هیچ گاه نمیتونه طالب ها ادامه جنگ در افغانستان بکنه و یا ادامه بده. بله آقای شمسی، شما گفتین در صورت میتونیم که با یک صلح واقعی دست پیدا کنیم یک اجماع ملی در کشور به وجود بیاید. از نظر شما چرا یک اجماع ملی یا اجماع سیاسی در کشور که باید وجود داشته باشه وجود نداره؟ متاسفانه حکومت افغانستان نتانست در جریان 5 سال مردم افغانستان، آنچه که نیاز مردم افغانستان است، شما میفهمین افغانستان یک کشوری است که اقلیت های مختلف در این زندگی میکنه و اندیشه های مختلف وجود داره. وظیفه حکومت بود که حداقل تمام مردم افغانستان با یک انسجام و با یک اجماع نگه بداره و بیشتر وقت خود حکومت 5 ساله شما دیدین به سرکوب اقلیت ها و به سرکوب بعض مردم ادامه دادن. یعنی رویش حکومت داری خوب و رویش یک حکومت کاریزماتیکی نیست که آدم بین خود و با مردم خود در جنگ و جنجال و معضله باشه. اگر اینا میتونستن در جریان 5 سال تمام اعضاب های سیاسی افغانستان، جامعه مدنی، ژورنالیستان و تمام مردم افغانستان با یک دید واحد و با تفاهم کلی می بودن، من برای شما اطمینان میتونم که نه انتخابات افغانستانی رقم مسخره تاریخ می شد و نه دو تا رئیس جمهور در یک روز تحلیف میکرد و نه امروز طالب ها به این قدر توانایی و پتانسیل علیه مردم افغانستان یا برای مردم افغانستان توانایی پیدا میکردن. این ضعف حکومتداری بود و ضعف این بودن که نتانستن اجماع ملی را در 5 سال تشکیل بده. اینا نتانستن که به خواسته های مشروع مردم افغانستان که همو با آزادی های اجتماعی است، حقوق مدنیشان است، حقوق شهروندیشان است، متاسفانه حکومت افغانستان پاسخگو نبوده و نیست. عملا شما میبینید که امیال در کابل، شما امیال اگر از تلویزیون برای نمیتونید حداقل تا خانه تانه به حساب آرام برین، کوچه هم نیست، جاده هم نیست، مهم تو با اوضای سیاسی و اجتماعی افغانستان حکومت نداره. بنابراین همچه حکومت نمیتونه که پاسخگوی نیازمندی های مردم باشه و به همین حساب هم است که ایالات طالبان اعتماد خود بالای از اینا از دست داده و بالای از اینا اعتماد کرده نمیتونه. بله آقای شمسی، گزارش های وجود داره که آقای میلر و خلیزاد به قطر رفتن و به خاطر رهایی زندانیان طالب خبرهای خوش گفتن میاریم. فکر میکنین که خوشبینی آمریکا از اقدام رهایی طالبان بتانه این امر را ممکن بسازه به خاطر آمدن صلح در افغانستان؟
کاملا شما میبینین که نزدیک به 2 سال آقای خلیلزاد سفرهای متعدد داشت و صلحی که در قطر به تفاهم رسید، امی جلسه از اینا و مجلس از اینا بیشتر از 10 بار، 12 بار، 13 بار ادامه پیدا کرد و این یک چانس و یک کردیت برای آقای خلیلزاد است. اگر شما ببینین که آقای خلیلزاد در این مرحله اگر نتانه در حال توافقنامه از طرف ملل متحد نیز مورد تایید قرار گرفته و اگر نتانه ای تفاهمنامه خود را تطبیق بکنه، ضعف آقای خلیلزاد نشان میده و آقای خلیلزاد به هر قسمی که شده باشه سعی به این میکنه که بتانه ای را تطبیق بکنه و کاهش خشونت شوه و طالب ها رها شوه. اون چنانچه دیدین سربازان آمریکایی نزدیک به چند صد نفر از افغانستان خروج خود آغاز کردن و یک برنامه خوب است برای آمریکا و خصوصا برای آقای خلیلزاد. شما دیدین در موضع‌گیری‌های اخیر آقای خلیلزاد که متاسفانه در مراسم تحلیف رئیس جمهور غنی اشتراک کردند که بسیار یک مشکلات جدیدی را، یک مشکلات کلان را بین سیاسیون افغانستان و رئیس جمهور عبدالله ایجاد شدند. در روزهای اول بعد از تحلیف آقای رئیس جمهور عبدالله با آقای خلیلزاد ملاقات نکردند و همچنان اکثر رجال سیاسی و هواداران ثبات و همگرایی از ملاقات با آقای خلیلزاد ابا ورزیدند. در یک مرحله سیاستمداران آمریکایی و سیاستمداران افغانستانی بسیار متوجه باریکی‌های نقطه هستند و توجه به این دارند که یک راه حل درست به وجود بیاید. بله آقای شمسی، از نظر شما چنانچه یادآوری کردین که یک اجماع ملی یا اجماع سیاسی که در کشور باید وجود داشته باشه وجود نداره، کدام طرح‌ها، کدام برنامه‌ها باید در نظر گرفته شوه تا ما بتانیم گفتگوی بین الافغانی هم طالبان با حکومت داشته باشند، با مردم داشته باشند و با یک صلح واقعی دست پیدا کنیم؟ ما قبلا هم از طریق رسانه ها و خصوصا از طریق تلویزیون شما مسمی هموطنان عزیز رساندم و حال یک بار دیگه من این طرح برای مردم افغانستان ارائه میکنم. تا زمانی که حکام افغانستان و کسانی که در رأس هستند اینا از خودخواهی و لجاجت دست بالا نکنند. شما میبینید همین آمار 14 نفر که در روزهای اخیر در فضای مجازی دست به دست میشه، اینا نشان دهنده ضعف حکومت است و نشان دهنده عدم تجارب ملی از اینا هستند که حداقل یک بار دیگر اینا هم صلح یک امتیاز فکر میکنند و سعی میکنند که آغازاده ها یا خسربرا و یازنه ها و اینا داخل در صلح باشه و از این طریق دیگه مسائل افغانستان خو اینا گرفتن. حالا یک بخش صلح مانده، صلح هم باید همه خویشاوندان و دوستان ارگ ریاست جمهوری این رهبری بکنن. این بدور از انصاف است، این بدور از افغانیت است، بدور از انسانیت است. حالا ما در افغانستان اشخاص برجسته داریم، باید نماینده زنان افغانستان، زنانی که حکومتی نباشه نماینده از اینا باشه. امروز شما میبینین چند دقیقه پیش از تلویزیون شما افغانستان خطرناکترین کشور برای اطفال است. آیا در بحثی که با طالبا کسی میره باید در مورد اطفال چی داشته باشه، چی نظری داشته باشه؟ و شخصیت هایی که قربانی اساسی و قربانی اصلی افغانستان است از این مردم خواسته شده. اینا همه چیز امتیاز میدانند، جنگ امتیاز میدانند، صلح امتیاز میدانند، احتکار امتیاز میدانند، فقر امتیاز میدانند و شرکت های مسلحانه و تمام اینا رو اینا میخواهد به نفع خود و برای خود داشته باشه. از برای خدا شما حکومت باید در جریان همی مدتی که آقای خلیلزاد اونجا رایزنی داشتن و توافقنامه نزدیک به صلح بود، اینا باید به اجماع ملی کامل دست پیدا میکردن و از اقشار مختلف و شخصیت ها و کارشناسان سیاسی که امروز نظریات از اینا در سطح جهان قابل احترام و قابل ارج است، از اینا باید از تجارب از اینا استفاده میکردن و یک تیم قوی همشمول همجانبه ای که تمام مردم افغانستان او را بالایش اعتماد میکرد تا امروز باید آماده میداشتن و برنامه های از اینا ترتیب میشد. باید پیش از پیش برنامه های از اینا ترتیب باشه که دوجه چی بگویه و باید قانون اساسی افغانستان مورد چی قرار نگیره. حقوق زن، دستاوردهای 19 ساله، حقوق بشر، حقوق کودک، صدها موارد، همی مواردی که حداقل آزادی بیان، آزادی مطبوعات که امروز با شما میتونیم صحبتهایی داشته باشیم، انتقاد میکنیم، اعتراض داریم، اینا دستاوردهای 19 ساله است. کسانی باشه که از منافع افغانستان و منافع اولیای کشور افغانستان بتونه اوجا حمایت بکنه، دفاع بکنه، استدلال قوی داشته باشه، منطق قوی داشته باشه.
این تو اشخاص هم متاسفانه میبینین که حکومت اصلا دنبالش نیست. اون هر گپی که میشه چهار تا آدم لنگ و لش و زده و زخمی داره، گای یک سویاره پیش میکنن، گای دیگه سویاره پیش میکنن، گای والی، گای ولسوال، گای رئیس، گای معین، گای رئیس سال. این رقم حکومت داری نمیشه، این رقم خو مردم داری نمیشه. در این رقم خو ما نه به تفاهم اجماع ملی میرسیم و نه سیاستمداران خارجی بالای ما اعتماد میکنه و نه مردم افغانستان بالای ما اعتماد میکنه. بله آقای شمسی، هیئت 15 نفری که از طرف حکومت به خاطر گفتگوی بین الافغانی آماده شده، یعنی فکر میکنین که این هیئت بتانه همه شمول باشه، مردمی باشه و گفتگوی بین الافغانی هم به مو شکل که باید صورت بگیره آغاز شوه؟ ما خواهرز کرده و اینا همه شمولشی میکنی که اینا بیخی همون داخل شمول هستن، یعنی اشخاص هستن که در داخل ارگ هستن. بسیاری های از یا امیال پوست های حکومتی دارن، رئیس هستن، رئیس های عمومی هستن. با این رقم خب ما نمیتانیم. و دیشب متاسفانه سخنگوی ریاست جمهوری میگه که صحبت حکومت است، در حالی که کجای از صحبت صلح بین الافغانی است؟ حال مردم افغانستان هم جزء دولت هستن. این تو خب ما نمیتانیم بر تمام مذاکره باید ما اشخاص حکومتی را روان بکنیم. ما متنفذین قومی، زنان فعال و بیدار، نماینده ژورنالیستان، نماینده جامعه مدنی، یک دو نفر از سیاستمداران کارکشته ای که افغانستان امروز به اونا نیاز داره، جامعه جهانی به اونا نیاز داره، از اینا استفاده بکنیم و اینا بی‌طرف باشن و آجندای از اینا ترتیب باشه، خواسته های از اینا ترتیب باشه، اونجا برن وارد مذاکره شون که ما به یک نتیجه مطلوب و به یک نتیجه مثبت دست پیدا کنیم. چهار نفر حکومتی اونجا که بره اندکترین چیزی که به ضرر حکومت افغانستان تمام شوه، اینا اصول ها برشان قابل قبول نیست. چرا اینا منافع اولیای کشور در نظر نمیگیرن؟ خواست از اینا خواست مردم افغانستان نیست، خواست از اینا خواست آزادی افغانستان، حریت افغانستان، اقتدار افغانستان، شرف افغانستان نبوده. خواست از اینا حفظ حکومتشان است، به نحوی از اینها باید هم حکومت خود حفظ بکنن. پس به این لحاظ من این تعداد اشخاص ناکام میبینم. باید اشخاص کاملا از مردم بیرون و خارج از پست‌های حکومتی دایر شود، ریاست ازی و پرسنل ازی پیش از پیش اینا گفتمان‌های داشته باشه، آجنده ها ترتیب باشه و بعد از او در کنفرانس یا در گفتگوی بین‌المللی در دوحه اشتراک بکنه. بله آقای شمسی، از نظر شما نقش کشورهای منطقه به خصوص ایران و پاکستان چقدر میتونه که به خاطر آمدن سال در افغانستان یا در این پروسه مثبت باشه؟ چیزی که بسیار مهم است در آوردن صلح افغانستان، نقش خود مردم افغانستان است. اگر مردم سرفراز و با اقتدار افغانستان خودشان بخواهند با یک صلح پایدار دست پیدا بکنن، من فکر میکنم به خوبتر نقش از این که نقش بهتر نمیشه. ولی در قبالی که همسایه ها نقش بسزایی داره، در 40 سال 41 سال جنگ و صلح افغانستان کشورهای همسایه به نحوی از آنها دخیل بوده، بنان همونطور که در جنگ نادخیل بودن در پروسه و در آمدن صلح هم نقش از اینا تأثیر داره و اثرگذار هست. ما امیدوار هستم که اینا هم سنگ اندازی هایی نداشته باشه که صلح در افغانستان روند صلح بتی نشوه و بتانیم به صلح پایدار و همه شمول دست پیدا بکنیم. بله آقای شمسی، یعنی فکر میکنین که سیاست پاکستان خصوصا در مقابل افغانستان تغییر کرده باشه و اینا خواهان صلح در افغانستان باشن؟ چنانچه اینها بارها تاکید کردن 18 ماه که در رابطه با پروسه سال آغاز شد گفت که ما از این پروسه حمایت میکنیم، اما دیده میشه که صرف در گفتار بوده، عمل نبوده. حال فکر میکنین که سیاستشان تغییر کرده باشه و واقعا اینها صادق باشن به خاطر آمدن سال در افغانستان؟ چون شما یادآوری کردین که سهم از اینها هم یا اشتراک از اینها هم مهم هست در این پروسه. بله، یک نکته را شما بسیار دقت بکنین که اگر قرار باشه خودت با خانواده در داخل خانه با یک موضوع تفاهم نداشته باشی و پافشاری داشته باشی که جنجال اوج ایجاد باشه، آیا همسایه شرقی، غربی و شمالی و جنوبی تو چقدر خودت کمک کرده میتونه؟ تا زمانی که خود ما افغانها با تفاهم دست پیدا نکنیم، اجماع ملی نداشته باشیم، همدیگر پذیری نداشته باشیم، عزت و اقتدار همدیگر را در نظر نگیریم، ما برای شما اطمینان میتونم که هر قدر همسایا بخواهد نخواهد صلح به افغانستان نمیه. ولی تاثیر داره. زمانی که ما
نخواهیم دیگه جنگ بکنیم. زمانی که ما با نه جنگ بگوییم مثلا تقدیر بکنیم، زمانی که ما افغان ها هم دیگر را با آغوش بکشیم، زمانی که ما وابستگی های اقتصادی و سیاسی خود از کشورهای همسایه بگیریم و دیگه نوکری از اونها را یا فرمانبردار از اونها نباشیم، دیگه جنگ وجود نداره. کسی نمیتونه به زور بالای ما و شما جنگ تطبیق بکنه، ولی نقش از اونها تأثیر داره. برای اینکه در طول 40 سال پیشتر عرض کردم که نا در سیاست افغانستان دخیل بوده و بیشتر از رجال برجسته افغانستان و سیاسیون افغانستان بعضی وابستگی های خویشاوندی، ارتباطات قومی و سایر ارتباطات دیگه با اینا داره. و ما فکر میکنم که دیگه پاکستان هم جنگ افغانستان با اون پیمانه ای که در گذشته به نفع مسائل اقتصادی پاکستان بود و از این جنگ بنا از کشورها باجگیری داشتن و بعضی مسائل، فکر میکنم به اتمام رسیده، دیگه به نفع پاکستان هم با اون پیمانه نیست. بله آقای شمسی، شما یادآوری کردین بیشتر ضعف دری است که یک اجتماعی ملی در کشور وجود نداره. از نظر شما مقصر در اینجا کیها هستند؟ چنانچه حکومت بارها تاکید میکنه دلیل پراکندگی هایی که در کشور وجود داره همین سیاسیون هستند، چون بیشتر به خاطر منافع شخصی خود فکر میکنن. اما سیاسیون میگن که هیئتی که از طرف حکومت تعیین شده ما را در جریان نمیگذارن. مقصر اصلی در اینجا کیها است؟ حکومت یا سیاسیون که در رأس قرار دارن؟ حالا شما فکر کنین که مقصر کی است؟ حکومت مسئولیت حفاظت جان، مال، عزت و آبروی مردم افغانستان داره یا نداره؟ زمانی که حکومت خودش نمیتونه برنامه ها را تنظیم کنه، زمانی که حکومت نمیتونه سیاسیون افغانستان، حالا سیاسیون تمام سیاسیون چی میخواین؟ سیاسیون همه چیز دارن، یک انتقاد حکومت است. امروز هر سیاستمدار افغانستان ده ها موتر زیره داره، خانه داره، بیلدینگ داره، آپارتمان داره، نوکر داره. وقتی شو هر کدامشون در سرکای افغانستان میره نیم ساعت جاده ها بند میشه. حالا دیگه به سیاسیون چی میده؟ خب همه امتیازات حالی همینا دارن و در گذشته هم داشتن، در طول 19 سال هم از امتیازات استفاده کردن. من فکر میکنم سیاسیون و حکومت افغانستان به یک آشتی نیاز داره، به یک همپذیری نیاز داره، به یک دیالوگ نیاز داره، که متاسفانه اینمی سیاست و اینمی زبان حکومت افغانستان نمیفهمه و حکومت افغانستان در این مسائل بسیار بی تجربه هستند. حالا نمیفهم که تقصیر خود آقای رئیس جمهور است یا مشاورینش است یا کسایی است که نمیگذاره که حداقل حکومت با رجال برجسته افغانستان و سیاسیون افغانستان نزدیکی بکنه. من فکر میکنم این بحث سیاسیون نیستن، بحث رجال برجسته افغانستان نیست، بحث حکومت است، ضعف حکومت است، ناتوانایی مطلق حکومت است. همی که اینا پروسه انتخابات هم به گرد کشاندن، تقصیر از امینا و کمیسیون بودن، نه تقصیر من. تشکر، سلامت باشین. تشکر از حضورتان در برنامه آقای صمیم شمسی، آگاه سیاسی. ممنون از شما، سلامت باشین. پایان آغاز روز، وقتتان خوش، خدا نگهدارتان. We'll be right back.